خب یه لپتاپ HP تقریبا قدیمی واسه اومده، مدلش HP 630 این پایین نوشته. برای سرویس یه نکته جالبی که راجع به لپتاپ‌های قدیمی تر بود، حالا نه همه مدل ها ولی بعضی ها اینطوری بودن که CPU شون قابل تعویض بود. این راحتی ببینید این پیچ رو که باز میکنی این CPU رو میتونستی تعویض کنی.